Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon. Turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. در مدون در متنای او چکای در با مجال دادی خدایا او در مدون در متنای او چکای در با مجال دادی خدایا او بیا کی بشینی گردو بگردو او دنیا نای تو باشه و کتایا او بیا کی بشینی گردو بگردو او دنیا نای تو باشه و کتایا او خمزه آقل دازو آقل نمارو او دا پشیاری گردو که نمارو او یمزه آقل دازو آقل نمارو او دا پشیاری گردو که نمارو او دا پشیاری گردو که لیجایی لای او دا یک بوسه گردونی که نمارو او دا یک بوسه گردونی که نمارو او دا یک بوسه گردونی که نمارو او تو کی ناجوری ما از تو بتر مای او گندمی خوش کاری زیر چپر مای او تو کی ناجوری ما از تو بتر مای او گندمی خوش کاری زیر چپر مای ما قربانت شوم پیکه بده روی ای او تو را لایق نبینم دموشوی او ما قربانت شوم پیکه بده روی ای او تو را لایق نبینم دموشوی او پیلایا شوی به مرگ پیموروی او بیشون دو دستی به مینت دموروی او بیشم دو دستی به مینت اموروی او بیشم دو دستی به مینت اموروی او همیگه سارمی شیشتار دیدوخ او دا پای تو نازوکت پیزار دیدوخ خیر کنی او همیگه سارمی شیشتار دیدوخ او دا پای تو نازوکت پیزار دیدوخ او دا پای تو نازوکک پیزاری زریخ او کتارای رو پی کلدار دیدوخ او کتارای رو پی کلدار دیدوخ او کتارای رو پی کلدار دیدوخ اوی با بالا میره به راه پیگی رو بای او شماری بخی پای زاری پیگی رو بخ ای با بالا میره به راه پیگی رو بای او شماری بخی پای زاری پیگی رو بای او شماری میخی پای زاری چی باشوخ او یارا کسی نبو جان پیگی رو بخ ای هر کسی نبود جان بگیر مای او دو بوسه از لبی قندی بگیر مای
بله بله هلو بله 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 نمبر سے بله با عرض سلام و احترام شب بخیر مهمانای عزیز خواهران برادرای عزیز شخصیت‌های بزرگ سیاسی که اینجا تشریف دارید اعضای حزب تحریک انصاف همه شما خوش آمدید در محفل لحظات چندی که من در خدمت شما هستم وقت شما را کوشش میکنم که خیلی نگیرم آزاد صاحب اینجا حضور دارند به حد کافی برای شما نمبره می نوازه و می خوانند و هر آنچه که شما خواستین از سبک‌های مختلف بنابراین از باب پیش درآمد و افتتاحیه و این که هم نوبت را تیر کرده باشم و لحظه در خدمت شما باشم فقط یک چند پارچه را شروع میکنیم اما کدوم و کلم شما به هر صورت یک پارچه آهنگ آرام برنامه را آغاز کردیم در لابلای برنامه کوشش کنیم که تلاش داریم که به خواست و سفارش شما برسیم برای همه شما توفیق و آرزوی سلامتی دارم آرام باشید
چرا شیشه مهرت به این غمزه سرد است به این غمزه سرد است به این غمزه سرد یکی از سبک‌های بامیان کجایی یاری
عشق را دل خوشی کست ای نازنین و پیشی کم در از خاک زمین لبه قند بگیر و مای و دو بساز لبه قند بگیر و ماخ و زیدر گدر مدوم یارم تنوی های و چکای زدو مجر دادی خدای و زیدر گدر مدوم یارم تنوی های و چکای زدو مجر دادی خدای و بیا کی بشینی گرد و بگرداخ و دنیا نای تو باش و کتایاخ ای دنیا نای تو باش و کتایاخ و دنیا نای تو باش و کتایاخ ای بچه و سخو کو بله زیمی و مای و دیس خود در من ادو کی ما بی بی و ماخ ای بچه و سخو کو بله زیمی و مای و دیس خود در من ادو کی ما بی بی و ماخ وی دا کاری عشقی پین مفتی آخ و دیس مال خوشور بیدی ما مالی و ماخ او دیس مال خوشور بیدی ما مالی و مای او دیس مال خوشور بیدی ما مالی و ماخ خیر کنی وی در قادی بخشی آبو دیدو خیالی ندیدو جان وی نمودی آقیل آبو دیدو دختر ندیدو جان وی بلد کباب آبو دیدو خیالی ندیدو جان وقت و هواییخ گوشبی ماتاب که ماتابم نیامدای نشستم تا سر خوابم نیامده و لیلا و جانخ وی شبی ماتاب که ماتابم نیامدای نشستم تا سر خوابم نیامده و لیلا و جانخ وی نشستم تا سحر مانندی بلبلای نشستم تا سحر مانندی بلبلای و لیلا و گلخ وی نشستم تا سحر مانندی بلبلای دانی درگه رسید غنچه گل و لیلا و جانخ وی دانی درگه رسید غنچه گلخ دانی درگه رسید غنچه گل و لیلا و گلخ و دل مموشه یک را میمان تو شهومای بالای بوری گوشو گردان تو شهومای و لیلا و جانخ وی دل مموشه یک را میمان تو شهومای بالای بوری گوشو گردان تو شهومای و لیلا و جانخ و ما قربان شوم فکای بله رویای تو را لایق نمی بینم دم و شویا و لیلا گلخ وی ما قربان شوم فکای بله رویای تو را لایق نمی بینم دم و شویا و لیلا گلخ وی لایا شوی به مرگت بی مهرخ بکشم دو دستی به منای تمورویا و لیلا گلخ و شمالی گه صبح بادی سمورخ علی خانه نرو غیدی
گولخ وی شمالی گست و بابادی سمور وقت علی خانه نرو کرای تو دور لاو لیلا گولخ او تو کی خواهی نانی گرم داری وقت تجواری نازو کلبی تندور لاو لیلا گولخ وی تو کی خواهیش دم نانی گرم داری وقت تجواری نازو کلبی تندور لاو لیلا گولخ دل مرا برده خندیدونی دیدم وی قاشی باریک لبودم دونی دیدم قاشی باریک لبودم دونی دیدم بله آتش مده بریومو کنم وی تو خوزی موی باد گلانی دیدم تو خوزی موی باد گلانی دیدم بیا یار جان کی مطلب دارم امشو یکی درد مثلی دیشو دارم امشو کی درد مثلی دیشو دارم امشو ایوانو چارم بگویم با تو یار جان وی گپی از بوسم و لب دارم امشو گپی از بوسم و لب دارم امشو خدا کنده حیاهوی تو باشم وی بری باشی مده پالوی تو باشم بری باشی مده پالوی تو باشم دختران قوم سی چلیگر توی علیم بازو ده بازوی تو باشم علیم بازو ده بازوی تو باشم بالای بوری بی برابر شی بالای بوری مویای تا کمر شی بالای بوری مویای تا کمر شی تو کی ستم کن مکنه وی دی قولانیه هیچ کس قدر شی دی قولانیه هیچ کس قدر شی او چی خوب شود چی اتی تازه میه بوی دست در چست دروازه میه بوی دست در چست دروازه میه
در نور بند زلیخای زمانه در نور بند زلیخای زمانه وی بله بام شیستو من شیسته من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادا و لیلا گلخ وی بله بام شیستو من شیسته من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادا و لیلا گلخ وی هرچند که تو کدوم دیده من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادای و لیلا گلخ وی امیرای برگرای تو باشدای سر سینه صفی جوی تو باشلا و لیلا گلخ وی امیرای برگرای تو باشواق سر سینه صفی جوی تو باشدای و لیلا گلخ وی امیرا دلی بچارم و گمای کسی بمره که بخوی تو باشلا و لیلا گلخ او کسی بمره که بدخوی تو باشواق کسی بمره که بدخوی تو باشلا و لیلا گلخ و ستاره در هوا زلزله میکنه وقت رفیق جانم کجا منزل میکنه و لیلا گلخ
وی ستاره در هوا دل مکنه وقت رفیق جانم کجا منزل مکنه لای و لیل و گلخ و پدری کاری یا شوقیر نولادای یار خورا دیده کجو کیل مکنه لای و لیل و گلخ وی پدری کاری یا شوقیر نولادای یار خورا دیده کجو کیل مکنه لای و لیل و گلخ و یار خورا دیده کجو کیل مکنه وای خدا کل منی یا کیل مکنه لای و لیل و گلخ وی هزار چیم چیمک پیرانشی بخوالای فیزار شی زهری و چادرشی ململای و لیل و گلخ وی هزار چیم چیمک پیرانشی بخوالای فیزار شی زهری و چادرشی ململای و لیل و گلخ و یا گورایی که اشاره مکنومای چوریایی دیدم کنه بلبله و لیل و گلخ خیر کنی او چوریایی دیدم کنه بلبله چوریایی دیدم کنه بلبله و لیل و گلخ و سامان در خیزه دوده ما دختر در خانه دوده و شیرین و دوده ما به وفا و دوده وی به وفا و دوده ما دختر و دوده خیر کنی زنده باد. دوستا سبسکرایب کید تا که دیگه ویدیوشی باید بلدش شو مالا بلش شو بچن زنگولر محکم لغت اندکی طرف با بیان دارید بعد از اون پاس خیر هست در این ویدیو کنید نشانی موگوی لاغر بیچودن کمر پارینی خوب کالای کمر پارینی خوب کالای
باشی گلی امید گلی حاصل ما باشی گلی امید گلی حاصل ما باشی پاس چراغی روشنی منزل ما باشی چراغی روشنی منزل ما باشی نظم و دیسپلین و رعایت حال همدیگر و حداقل فرهنگ ششتاد یک مجلس پرشکو که به مناسبت یوم تأسیس امور خمیری میلان یکی دنبال یکی دیگر شیر و شکر جور شده تا آخر با حوصله تمام گوش بدید. دوستا همین شاعر میفرماید در ادامه همین شعر خموگه انسانها ساخته شدند تا دوست داشته شوند. انسانها ساخته شدند تا دوست داشته شوند. ابزارها ساخته شدند تا استفاده شوند. دلیل اینکه جهان در پی بی‌نظمی است، این است که ابزارها دوست داشته می شود و انسانها مورد استفاده قرار می گیرند. دوستا ما و کل دوستای ما که در این جمع غفیر حضور داریم مربوط تحریک انصاف پاکستان همونطور ویژن عمران خان صاحب را قبول کرده در این مسیر قدم برداشتیم. امید مونیم که با حوصله افزایی با صبر و تحمل یکی دیگه تا آخر این برنامه را خوب پیش ببریم. فکر بودیم که استاد در مرحله آهنگ پشتو رسیده از صورت بخشش می‌کنه آهنگ پشتو پیش نه که همه شادتر شوند. تشکر و افتخار از این آهنگ پشتو یک چک چکی با کمی دوستان خیلی باش سیدن والا من دوستای نازنین من معذرت میخوام پیش از پیش پشتو خب ما زبان دوم است دیگه ما یاد نداریم راستش ولی اینمی جایی مثلا مطرح شد که باید پرچمه کنیم و انصاری و تنیم 4 نفر پیش و این تصمیم است که 4-5 نفر پیش گرفته شده. حالا هر چه هست فقط نیت مهم است. از ما پذیر که فقط ادای احترام شده باشه برای پشتو زبانهای ما.
جل روشنایی شالله چمگرمی استاده چار گل پامخ جل روشنایی شالله چمگرمی شالله چمگرمی از محبت شکر ولی قطعا کاسته ها بود معذرت میخوایم همین قدر در توانید بود قربان
شکاری دلبر دانم که مرغی دل را باشد شکاری دلبر بیمار کردم ما را چشم خماری دلبر آتش فکنده در دل رنگ اناری دلبر یک جرعه هر کی نوشد از جویم باری دلبر بیمار کردم ما را چشم خماری دلبر آتش فکنده در دل رنگ اناری دلبر آتش فکنده در دل رنگ اناری دلبر هر کس که خوش نشیند در کنار دلبر هر کس که خوش نشیند در کنار دلبر بیمار کردم ما را چشم خمار دلبر آتش فکنده در دل رنگ انار دلبر آتش فکنده در دل رنگ انار دلبر آتش فکنده در دل رنگ انار دلبر ماشاءالله تشویق دوستان تشویق قربان یک چکر شما رو ببریم به سمت دایکندی یکی از صفای شادروان استاد سرور سرخوش خدا بیاموز تو را بیشتر صفا برمیگرد رو منطقه گرمسیری دایکندی آقای دانش ببخشید دل مرا برده خندیدونی دیدم وی قاشی باریک لبودم دونی دیدم قاشی باریک لبودم دونی دیدم بله آتش مده بریومو کنم وی تو خوزه موی باد گلانی دیدم تو خوزه موی باد گلانی دیدم بیا یار جان که مطلب دارم امشو که درد مثلی دیشو دارم امشو که درد مثلی دیشو دارم امشو ایوانو چارم بگویم با تو یار جانوی گپی است با سنگ و لب دارم امشو
تا کمرشی بله پوری مویای تا کمرشی
دوستان یک